شود که از فولاذ دل ما نمند یکی ای خدا دیگلمو نشنه صدا که از ما هرچی کنم بی یکی ندل سیم ولایی بوه تنگ مجاهلی بیرا خدای زمان زغم به دل ما نبی نشون نه درد جدایی نه گل زمدیر نه کس بی وفا بی نه چینم و بی دل ساده خوش بی به دیدن یار به شوق گلم به امید بهار اگویی که دنیا همه زخمه ما هر ساعه دیدم گلم کلمه نمالی بره تا به گلون بار نپال نمشکی زو کرده دار نیاز صدا خند دیزه بود نداره وفا ای خدای زمون نمالی بره تا به گلون بار نپال نمشکی زو کرده دار نیاز صدا خند دیزه بود نداره وفا ای خدای زمون بس سلام ممنون خوبی؟ Saçı değil, ana rafi. Kesinlikle. Rıza da getir. Ve bir şey muzam, bir şey muzam. Eder bana ne kadar bir. Hoş geldin.
حالا گلنار خواستم آن رو رفتم تی دادگاه و پچکنا تا دست رویده محمد بیا من دنو مشاهدتم و این نزدیچه هیچ خواهم مرخصه و نزدیچه این نرانش مرخصه این نرشه زمین زد ها شاید مال استرس عجب امکان داره سوویت تست بارداری سی بیا اینجا حامله مثلا وقتی این حامله بودم اما هیچ عاملی نبود فقط یه چیزی حالو بده حالا تا چند رویده آمده شدیدتر رو بیدن یار باید به دسته بشی کدا اوله درابش سفایلا و عمر رجعت اما از جنه ها خیلی دوست داره میتونم
محمد خیلی به تو دوست داشت مثلا با خیلی علاقه بار داشت بخاطر میاره اینجا شده آورده میو اگر میو مثلا حامله بودم عشق محمد خیلی خوشحاله بود خب میخوام رو خیلی سخت چیزم دیدن چیزای بالی بلیشه 15 تا این چیزو این ریش کنم برسه خراب بیشتر فاطمه این چی خراب بیشتر فاطمه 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 اشنوی یا چی فاطمه اشنوی یکی فاطمه قصابه میدونی؟ نه خیلی نه یه فاطمه فاطمه ماما من با ایره نیدی؟ فاطمه قصابه فاطمه چی؟ فاطمه قزم فرهیسو ها فاطمه تدا فاطمه داشتش بندی الان که کسی تردیسی روی آشامد من فیلمش رو پیشه نیامد روی آشامد رو بنام خالتی کنید فقط نون تشکر کنید اینقدر بخاله ناشو بودن ریش کرد روی تاریخ قبل بعد نه تو هم بود حال نه اگر شامد خوش رو میگه تو مثل خواهر میگه من وظیفه خواهر بودن مشکنم زندهش خراب نو مگر رفتم رو شکلان حرفای زیرو حرف شکلان زیرو این کار چردم و نه زنده خوش بود نه باید رو تو گناه سر دخالتی کنیم چون که دخالت نبید مثلا دلم ساد حالا گناه همه بیرنده دونه چه قصد و کمک و یا رسوندن و نزاد دادن زنده شامدی اما شامد نباید تو مثلا دخالت مطور چیزی گناه دخالت چه
خوش دونه چون ما اول کابل شما خیلی وقت میشناسید من خیلی وقت میشناسمش ها این ندارم از مثلا از وقتی چه با ناظری وقتی چه بای ناظری آشناوی ایشان با چرا آشناوی اما قبلا اصلا چه ایسو با ناظری آشناوی من ایش نکنیش اصلا برای ویدیو اولی مینه بودی چرا من خیلی متنی بود و مثلا باید خوب بود الان تو برن بعد از بخاطر شچیلا یه دفعه هم بخاطر شوچر در مورد دخالتی کنی خواهش کندم به جان نبودیم هم گناه خط دستن جسر دوستش نزدی من بخاطر شامتی که دخالت نکن من مزبور دستر نگونش اما درسی که انشامه تنیه خورده از زیاده روی چه و ای چیزه دیگه به تو اینه جوی داشت کنه میده آنجا تو تباستنا نه سونه کشکیلو دایت سبزی ندادی؟ داخل مرداش میشه تازه از بریه اینه بریه می خاطر چه الان تقریبا از نام یه چند روی که 3 ماه بویه به بابا ورزی تصویر کنه ها 18 هم بیه نه؟ ها هلا این مکو همی 5 تومن خسلهش 5 تومن دوستار اگر بیام به صرفه بیم مثلا ما درآمدش خوبی از باید دارش قرارداد این میکنم اما اگر بیام وزارم بیام 10 تومن 5 تومن دست میکنه بیام مزبور چی قبول نکنم ها الاستی بعدش در مرزی باید اینا نصف چی پاش من خیلی خوشگل بودیم شد قشنگ روش میکنم 600 بالاش نمیتونی اینو بالشتن یا زرگوش اینو بالش اینو پرجیه
شهردار خریدم. حالا چند روز بره عوامل زیادوبی تست برداری مثلا چند روز به عامل داشتم. مثلا داشتم دو خود صبح یا حساب تست برداری سیمیا. باش. باید اصلا لازم بمونه. آدم اصلا بفهمشون بار شاید 50% 20% امکان داره. چون شما مثلا که حساب کن الا مونده تا بفهمم یا 100% امکان نداره. اگه مزده بفهمه شاید ضرر داشته باشه. ما حتما بفهمم چه باید آمان. الان صبح از اسم یار رفتم دارو کنم. مرزه نگو پیشو چندیه؟ بیل بالش چندیه؟ نه باید مفاق قیمت دکتر بالش دونم چندیه. ها سو بیرن 40 بیل بالش دکتر 15 تا بالش هست 15 تا نگوشی 15 تا آن شد باید مخانم مثلا نشنی نگاه کن اصلا باش حسابشکان مکنم دست آخر نمیتونم یه چه چکل ادام سکن هم فکر خوبیه. ما اصلا مرزی مشکل چیزایی نیگشتی اینجا چیه فقط اوبردشون ایگه بالش بلو بود مال عروس الان مثلا کسی عروسه الان برای شده مثلا نو رسمیش تمیز خاصی امروز قشنگی با خاصش هم خیلی جونه خاصی خیابو خیلی جونه حالا قیمتش طوری بود چه میسود خوبیه. لا یه خریدی رو بالا من بود جا چرا من دقیقا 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 بکنم وقتی دقیقی وقتی برو بیارش برو بگی بقلام بیارش بگی دایی که بسی بیاد تا برای بکن میگه بیارش
فاطمه الان تلفن شدی؟ ها خوش به 3 ساعت بوزی فاطمه زدن میزابیره خیالم راحت کردی دیدم زینت دنجا بوشوشته چطور کن داری دایی زن خب من شو كده تمام سلام من زي كوكتين شيء من هذا يا إيلو ما بناكله ده شنو دوتشو بارا جدی گوشی ما محمد یا نیرو فاطمه یا آخرش گوشی نه اینش کنه بارش کنه یا شو باشه بریم گوشی رو باشه فاطمه گیتاری جوریه Victoria, الان باید یه دو بکیدیم یلش زایی بود یه چه بکیدیم یلش بسه زایی بود پاچه هم آریم ایگاه کنه دوزش گفتی 100 سر بس در روی ها شما این دوزش ساعت اصلی میارم نمیاد یکیمش میکنی زیده بدقتش کن برزیوی اصلا سیکو نی خبره و بالبالی بجردی بیا میلو تا خیاطی آید برام هستی آیندت خوبه صبح صدالی بود یه درامدی داشته بود الان سیکو من الان تیزو الان فاطمه این زن روستا جرده و دین نظافت و دین کار جرده مثلا مال یک کاری شویا اما مخوام مثلا سیکو خیاطی الان بدهمی شاید بگه پیشنهادی از برام قبول کنی پیشنهادی خیلی ببینی؟ نباید چه؟ بگه دوربین خاص که تابی ما فاطمه مجره؟ آه فیلمش نه سرش فاطمه هر ایگون بگه فیلمشه سیت بگه از فیلم بیتر نه فاطمه هر یه نزدیک 5 دقیقه تشکیل حرف بزنم از فیلم بیتر نه نه مثلا یه سه پیشنهاد چه خیلی ویدیو مجریمش یعنی زایلت بینندیه را زایلت فاطمه را زایله میزنه
بگی قطعش کن این پیشنهادت چنه؟ فاطمه خوشم میدونه گفت قطعش کنه تا ما حرف بزنم بعد از بوش کاش نمار یعنی پیشنهادت نیکوه میگی چه فاطمه فیلمی جره؟ تا کورش کنه ببینم خب فاطمه می گوشیت خاموش که بخو تا نه پیشنهاد ورزیت نه چی که خواب رو برش باش اصلا این سر فیبی اصلا خوش فهمه چه گفتی چه؟ برو بابا چه پیشنهاد امقانه بی؟ مرسی روی می سیکو می کارت انجام میدون چه پیشنهادی چه داده؟ ها انجام پیشت میده آیده بایی قوی نیکن خدا چی نیکن الان بگم چه پیشنهادی داریه؟ واو برو در دایو کچکو دایو کچکو مرسی روی چه پیشنهادی داری؟ سکو یه پیشنهادی بی اسم روشه پیشنهاد اصلا نیخواستم من اصلا بگوی وایده اصلا نیخواستم بگویم زکو چایی داشتی؟ حتی دوربین داشتی هن خواه این پیشنهاد دونا تا مطرحش کنم خزالت هم چشی کار خیلی سب کن سب مرسی سی ریته شوچه حالا خانم دوجه چگاه نریبی تمام صرفی اولو بنه ها سی پیشنهادی اصلا من اصلا هدف تو چه بیشه خیلی طفل مادرش بسونی یعنی چه یعنی الان ما سی بیننده یار بکن سی شامه تیگان یان بلا واسطی بره چه پیشنهاد احمقانه بیشه دیگی سکو پیشنهادی قول نکن تقصیر منه خواه خوبیت کنم بعد بینستی بیا بیدی بینستی بیا بیدی گفتم همه آزاری فاطمه خانم پیشنهادی چه مرزیه دا اینا خوش خشتو از خسی نبگوی خوش خسی چی بگوی؟ نه سب نه خسی چی بگوی؟ یه خواه بگوی اصلا بخ نیگم نه قرابیت اینو بگوی خواهید میگوست ببینم قلبه واسه که این پیشنهادش یه دا بس اجا محمد هم ازای 70 میلیون 700 میلیون به کار بود به قول میکنم یعنی که چیز محمد زندانه پیل ورسسنه خیلی سو استفاده کنی به موقعیت تا حبس بدن میتونم 70 میلیون همش یه ماده آزاد انتی تو کارتون می آوردن ساعتی دیگه خطاب والا حتی ساعت آزاد تو ایزه داری تیرتی هم بود ایزه داری تیرتی هم بود وقت آخه گوچه مثل رفتی داری؟ اصلا ما خوش چیز باید زیره نیست اصلا ساعتی بیشت زیری سکو یا همین کار انگابی تی یا مامت نیست سفازانی اصلا من فکر چشم ناراحت میکنه من اصلا با تو نیستی فاطمه با چی بینگر بشنی که حاضری که این نشقه چجی چه تفین مادرش زاکی وقتی داشتی خاش داشتی خاش چی گفتی؟ تکون دادمش میگی همه مادران بچهشون دوست داره همه مادران این شوچر این پیشنهاد ناموست تو ده بیت شوچر یک الان اقل کری من آزاری سیکو ایشا فهمیستی چه من با خانواده چه آمد دوست و آشنایم اما این پیشنهاد غیر قابل درچه دیگه سیکو مرسته اصلا قول نچه خدا نکنی خطاقتای بیر نزن چیزو گفتی دوست داشتا گفتم زوری حالا گناه ناراحت نبود این تصمیم اصلا این نیست چیزی نیست و 4 ماه واسه سک خود بکن از 70 میلیون پولی تا آخر عمر در پرکارتی میکردم حاضر محمد برای ساده بخاطر نفاده به زندان بود یه ساده یه ساده خیلی نه ما رفتم باید این صحبت شد و خواهی صحبت شد که الان یه نفت یه چیز زندانی چه چشیم سکا 70 میلیون کار
حضرت جان کنی حضرت جان کنی اینه باید همونده ده جان مکو سیگو تو اصلا نیسته هفتاد سکو دادی ته به سالاره بیاد از کل معلومات از کل معلومات همین الان پیشنهاد هیچ میره من دیگه با 70 میلیون وسوسه بودم اصلا خیانته اینجا خیانت نکنم الان سیکو یه حرف زی آخرین بار دو حرف زی انچه حدسی بود رازای سیکو 70 میلیون که حرف چه ما زیاده داریم که تاکسی هفته دارم وقت داری فشته پیشنهاد 70 میلیون ده پیشنهاد 700 میلیون هم بهت قبول نمی‌کنه یه داده این همین هم ازش خب این پیشنهاد هم میده دست بچشتم تاکسی بیگای ما نیده در آن دنیا هیچ گفتم در آن دنیا گفتی سی نیلیسیش بگم خانم سی بیلنده یعنی اجاز سیش گفتی ایده بده بگم خب بیترام مگه مرزی همون خطم خمارش چکار چکنی ایگه هایی خصوصی ملتش کس یعنی خصوصی تن باید اگاتش چکار این حرفی بیت با همه بدون اولی دو بعد یه حتی فرصت داری سکو در آن دنیا که این پیشنهاد هم غیر قانونیه هم کلابرداری این پیشنهاد دیری قانونی بود غیر قانونی بشه حق نداری برای پیش بکن ایما حالا حق نداری حالا فاطمه خانم نمیخوام من درد سر بیفته بیننده این پیشنهاد احمقانه چه دار لایق میشه اصلا این پیشنهاد مزخرف بوده بگو ایلا تو بچه تو مثلا نظر عوض بچه نظر عوض بخوای نظر شنو گنان آرانده خسته این نه خودت من مرزی و شوشت و چیم با یه حرفای تایتونه وست بسک خاطر پاش بیا پیشنهادی چه مرزه داره پیش که نمونه ایتره با پول بکنه چه خیانت کنه ها اون 100 سال الان هم به خاطر اولین بارش بیچی حرف زده الان سی بینیندی اگه نگم چه مسنگتی چه گزارش چه بره اما اگر دفعه دوم تیچی ها رو بی هم بعد از دیگه ویدیو باشی جنو ایرانش میگم حیف چی نرو بی ویدیو باش اینش بجری اگر فیلمش بجرد هیچ حرف زده خوبی پانا رانده و پا دردی کنی تو شوردش Yo, تو رینی کی کلوی Chama. کی کلوی دادا Nou, gaan we naar de gas, sorry. واقعا فاطمه خان دست در نکنه بیشتر وسیله لوریسیم و ویدیو نیجری طوری الان چایش دوش لوریدی راستش خان تازه آس کنم
جیزا رو بودم پیشنهاد احمقانه ای ها واقعا اگر ویدیو بیافتی بیننده خوشو مستقیم بدین چه مرزتی پیشنهادی داره خیلی خوبی این گزارش بره بار بیا بار خسته جونا بخورم خسته و بیرون من بیا دایی جون شد مزه گفت یه دورین بند بیا نیسته بودی دوست نهارم بیا چه بکر عزیزمونه میگو بروشی قلعه با ایزا بعد مخرم کامل بچه ممنون